جدیدترین دستگاه‌هایی که برای ریلکس کردن و ماساژ گرفتن اختراع شده. یه سیستم ماساژ که اختراع جدیدی هم هست، طرفدار زیادی بین مردم پیدا کرده که برای بازسازی بدن و ذهن خیلی مفیده. این تخت خاص توش 400 لیتر آب گرم وجود داره که وقتی روش دراز میکشین احساس میکنین که نیروی جاذبه روی شما هیچ تأثیری نداره. این کار به شل شدن عضلات منقبض شده و کاهش استرس کمک میکنه و واسه افراد تو هر سنی عالیه. استفاده از اون خیلی آسونه و با ماساژی که ازش دریافت میکنین روح شما رو ارضا میکنه و مغزتون به آرامش میرسه که میتونین اونو با یه موسیقی آرام بخش شروع کنین. 2 نسخه برای استفاده شخصی و تجاری فروخته میشه. اسم این ربات ماساژور فل نام داره و میتونه اهمیت آرامش رو درک کنه. این اولین رباتی هست که به هوش مصنوعی تو جهان ساخته شده که قابلیت تا شدن داره. تو حالت بسته شبیه به میز کنار تخته، اما وقتی باز میشه با قابلیت شخصی سازی شده متناسب با ترجیحات شما شروع به ماساژ دادن میکنه. به همین سادگی میتونین اونو با موبایلتون بچرخونید. زمانی که شما خواب هستین و به پشت دراز کشیدین، این ربات میتونه تا 90 سانتی متر باز بشه و کل پشت کمرتون رو پوشش بده و حداکثر فشار 7 کیلوگرمی رو اعمال کنه. اونجوری که سازنده های این ربات گفتن به دلیل طراحی و نوع موادش جزء شیکترین گزینه‌های موجود توی بازاره. فرودگاه احمدآباد هند، 7مین فرودگاه شلوغ هند با حدود 10 میلیون مسافر در طول سال 2022 و 2023 بوده که به مکان ایدئال برای معرفی این محصول بوده. اولین غلاف خواب هوشمند هند که برای راحت تر استراحت کردن بین پرواز باشه. این کپسول های یک نفره امکاناتی مثل اکسیژن درمانی ناسا با صندلی های تهویه شده با جاذبه صفر، سیستم موسیقی و ماساژ رو بهتون ارائه میده. قیمت این پرایوت کپسول ها $6100. این سیستم هم خیلی هوشمند طراحی شده. از اونجایی که بیشتر مردم بیش از 60 ساعت در هفته رو کار میکنن، اومدن این کپسول های خواب اداری رو طراحی کردن که امکان چرت زدن تو حالت ایستاده رو هم فراهم میکنه. حتی یه چرت 30 دقیقه‌ای یا 1 ساعته میتونه به کاهش استرس کمک کنه. این کپسول ها در 2 طرح هستن که ارتفاعی حدود 2.5 متر دارن و مجهز به چرخهایی هستن که برای جابجایی آسون اونها به کار رفته. میخوام یه ملافه رو بهتون نشون بدم که اسمش ملافه ارتعاشی هست و برای کمک به خوابی راحت و عمیق‌تر طراحی شده. این اختراع خیلی ارزشمنده و اون راحتی و طرح زیبای اون باعث جذاب‌تر شدنش شده. دارای مواد نرمی مثل مخمل و پشم پلیمری هست. داخلش 94 تا موتور ارتعاشی هست که برای یه هدف خیلی کاربردی استفاده میشه و به کار رفت. داخلش 94 تا موتور ارتعاشی که برای یه هدف خیلی کاربردی استفاده میشه به کار رفته و اثراتی مثل امواج قطره‌های بارون و موج رو تکرار میکنه یا خطهای تصادفی که به پتو وارد میشه تجربه یه ماساژ آرام بخش رو به شما منتقل میکنه که میتونید تو هر مکانی ازش استفاده کنید. ابعاد این ملافه 200 در 120 سانتی متره. این ملافه رو در طول یه شب فیلم دیدن یا استراحت روی کاناپه مناسبه و میشه ازش لذت برد. این ملافه میتونه به کاهش تنش سردرد کمک کنه. قیمت این ملافه $130. یه گزینه دیگه‌ای برای ماساژ قابل حمل وجود داره و یه دستگاه همه کاره و تو صندلی‌های اداری استفاده میشه و تو سفرهای کمپینگ خیلی جوابه. این ماساژور شامل 65 تا بالشتک هوا میشه که با یادگیری هوش خودکار مصنوعی تقویت شده که تنها باعث افزایش آرامش میشه بلکه از گرفتگی و کمردرد نشستن زیاد روی صندلی جلوگیری میکنه. این سیستم با پخش کردن یک نواخت وزن آدم نشسته در مقایسه با صندلی معمولی فشار رو تا 45% کم میکنه. عملکرد ماساژور از ریتم آرامبخش امواج اقیانوس الهام گرفته شده. قیمت این ماساژور $400.
توی دنیا پادرد یه مسئله رایجه که 87% از مردم دنیا حداقل یک بار اونو تجربه کردن. این سیستم ماساژ مخصوص پا طراحی شده و راه حلی برای آرامش پای. ظاهرش شبیه به یک کفش معمولیه که با روشن کردنش شروع به فشرده شدن میکنه و پاها رو با استفاده از بالشتک‌های هوا ماساژ میده و داروی 4 حالته و 43 تا توپ ماساژ داره و تو هر جلسه به اندازه 15 دقیقه طول میکشه تا لذت کافی رو داشته باشید. 2 تا موتور بدون برس تو هر ماساژور به کار رفته که بدون صدا براتون کار میکنه. با یه بار شارژ میتونین 16 جلسه کامل ازش استفاده کنید. این کفش‌ها تو سایزهای استاندارد جهانی کفش یکسانه و تو هر سایز پایی میره. قیمت این ماساژور $700. اینو میدونستین که مغز شما برای عملکرد بهتر نیاز به آرامش داره؟ سازنده های این دستگاه راهی برای اندازه‌گیری بیوریتم های آلفا ارائه کردن. ریتم های آلفا منعکس کننده آرامش مغز هست. این ریتم ها میتونن سیگنال خواب‌آلودگی رو با نظارت بر مغز تو زمان واقعی نشون بدن و اونو کنترل کنن. و حتی میتونید اینو جوری تنظیم کنید که تکنیک های مدیتیشن برای شما بهتر کار کنه. این سیستم هم تو بازارهای پزشکی و هم تو سرگرمی کاربرد داره که شامل ورزشی و دوستیابی آنلاین و دیت رفتن میشه و میتونه تعادل و حفظ تمرکز شما باشه. حموم شما به راحتی با دوش بخار به یه استراحتگاه آرامش بخش تبدیل میشه. نه تنها لذت بخشه بلکه صرفه جویی تو مصرف آب هم هست و فقط 4 لیتر نیاز داره که بتونه به مدت 20 دقیقه بخار تولید کنه. اگه این مدت زمان براتون کمه میتونین دوباره توش آب بریزین و ازش استفاده کنین. میشه بهش رایحه‌های مختلف برای خوشبو کردن بخار استفاده کرد. ترکیب بخار با جت‌های آب حس خوبی رو به آدم القا میکنه و اگر موسیقی در کنارش استفاده بشه دیگه شاهکاره. این سیستم از طریق بلوتوث و اسپاتیفای کانکت میشه. پنل اون کنترل فرکانس و جک های RCA رو ارائه بده و اونو کنترل کنی. اینجا یه سیستم دوش دیگری رو میخوام بهتون معرفی کنم که به شما کنترل کامل میده که با این طیف وسیع از تنظیمات میتونین فشار دما و سایر پارامترها رو تنظیم کنین و تنظیمات مورد علاقه خودتون رو ذخیره کنین. میتونین باهاش دوش رو متوقف کنین یا جریان آب رو به حدود 7 لیتر در دقیقه محدود کنین. قیمت این دوش $440. اگه از این ویدیو لذت بردین لایک کنین و توی کامنت ها بهم بگین که کدوم یکی از این ماساژورها براتون جالب بوده. همین الان چنل رو سابسکرایب کنین تا به رشد کانال کمک کنین و زنگوله بغلم فعال کنین که هر موقع ویدیو جدید اومد بهتون اطلاع بده. خیلی دوستتون دارم. تا یه ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.